زنی سخت کوش و کارآفرین که چالش‌های بعد طلاق رو به خوبی پشت سر گذاشته و امروزه به عنوان الگویی برای مادرای سرپرست خانواده است. اون حتی تا الان که 76 سالشه هنوز دست از تلاش بر نداشته و بچه‌هایی تربیت کرده که یکیشون شده ثروتمندترین مرد جهان. بله، می ماسک، مادر ایلان ماسک. سلام گرونترینا، پر انرژی، بریم با زندگی این بانوی قوی آشنا بشیم. می ماسک متولد 19 آوریل 1948 که در رگینای ساسکاچوان کانادا به دنیا اومده. مدل و متخصص رژیم غذایی، اهل کانادا و آفریقای جنوبیه. 50 سال مدل بوده و عکسش روی مجله‌های تایم، ویژه‌نامه سلامت، وومنز دی و ووگ منتشر می شده. روزنامه نیویورک پست در موردش میگه می ماسک شهرتشو خودش کسب کرده و در موردش گفته اون یه ستاره است به واسطه لیاقت خودش. می وقتی 2 سالش بوده به پورتوریا در آفریقای جنوبی مهاجرت کردن. پدر می دکتر جاشوا نورمن هالدمن یه متخصص کایروپراکتیک، باستانشناس آماتور و ماجراجو بوده که از سال 1952 خانواده‌اش رو به سفر دور دنیا برده. بگو با چی؟ با یه هواپیمای ملخی. توی آفریقا 10 سال کارشون این بوده که دنبال شهر گمشده کالاهاری توی بیابون‌های کالاهاری بگردن. پدر و مادر می آدمای معروفی بودن اما هیچ وقت از شهرتشون سوء استفاده نکردن. می در مسابقه زیباترین دختر آفریقای جنوبی توی سن 21 سالگی شرکت کرده و به مرحله فینال رسیده. توی 22 سالگی با ارول ماسک که یه مهندس آفریقای جنوبی بوده ازدواج میکنه و حاصل این ازدواج 3 فرزند به اسمهای ایلان، توسکا و کیمباله. زن سخت کوشی بوده که با وجود 3 فرزند رشته رژیم شناسی رو توی دانشگاه ایالت آزاد آفریقای جنوبی خونده و کارشناسی ارشدش رو گرفته و بعدش تازه رشته تغذیه رو توی کانادا میخونه و مدرک فوق لیسانس و دکترای تغذیه رو از دانشگاه تورنتو میگیره. کتاب‌های زیادی در زمینه تغذیه و سلامت هم چاپ کرده. سال 1979 یعنی 9 سال بعد ازدواجش می و ارول از هم جدا میشن. اما دلیل طلاقشون به طور عمده به مسائل خشونت خانگی و رفتارهای نامناسب برمیگرده. توی مصاحبه ها و کتاب زندگی نامش می ماسک اشاره کرده که در طول ازدواجشون با مشکلات فراوانی از جمله رفتار خشونت آمیز و کنترل گرایانه همسرش مواجه بوده. توی کتابش گفته که پس از سالها تحمل شرایط سخت و تلاش برای حفظ خانواده سرانجام تصمیم گرفته که به خاطر سلامت روانی و فیزیکی خودش و بچه‌هاش از همسرش جدا بشه. خیلی‌ها میگن این طلاق به خاطر خیانت بوده، اما همچین چیزی توی خاطرات می نیست. می پس از طلاق وارد رابطه جدیدی نشده و همیشه در مصاحبه‌هاش گفته که بعد از طلاق ترجیح داده به روی فرزندا و حرفش تمرکز کنه. طلاق اونها تأثیرات هم مثبت و هم منفی روی بچه‌هاشون داشته که از مهمترین تأثیرات مثبتش استقلال و خوداتکایی بچه‌ها بوده. ایلان همیشه توی مصاحبه‌هاش میگه که کودکی سختی داشته و همون سختی‌ها و چالش‌ها بعد طلاق والدین باعث شده که در بزرگی به راحتی از مشکلات عبور کنه و به موفقیت برسه. اون از پدرش به عنوان انسانی ترسناک یاد میکنه و همیشه سعی کرده فاصله‌شو با پدرش حفظ کنه. اگه تا اینجا از دیدن این ویدیو راضی بودی لایک کن و این ویدیو رو برای تمام مادران تک سرپرستی که اطرافت میشناسی بفرست. شاید انگیزه بیشتری برای مبارزه با سختی هاشون بهشون بدی. بریم برای ادامه ماجرا و حوادث بعد طلاق. ایلان بعد 2 سال پیش پدرش برمیگرده و تا آخر دبیرستان آفریقا مونده و بعد به کانادا برگشته. می که به کانادا برگشته بوده به حرفه مدلینگ در آمریکا و کانادا ادامه داده. حرفه‌ای که از 15 سالگی شروع کرده بوده و به تدریج در دهه‌های 50 60 70 به یه مدل بین‌المللی تبدیل شده بوده و درآمد مناسبی از این راه داشته. ایلان میگه مادرش سخت کار میکرده و همزمان 5 شغل رو با هم مدیریت میکرده. اون توی طلاق همه چیزش رو از دست داده بوده اما با پشت کار تونسته بچه‌ای تربیت کنه که بشه ثروتمندترین مرد جهان.
اون توی سن 76 سالگی همچنان روی صحنه میدرخشه. زنی قوی که با وجود 3 فرزند هیچ وقت خودشو نباخته و دست کم نگرفته. سرنوشت بچه‌هاش چی شده؟ ایلان شده موفق ترین و ثروتمندترین کارآفرین جهان و تأثیر ناخودآگاه مادر روی زندگیش خیلی زیاد بوده. پسر دومش یه زنجیره رستوران موفق داره و دخترش کارگردان و تهیه کننده‌ای شناخته شده است. می توی حرفه مدلینگ توی دنیا پیشکسوته. متخصص رژیم و تغذیه هم هست و در سرتاسر دنیا سخنرانی و تدریس در حوزه تغذیه داره و در این حوزه مشاوره هم میده. این شغل با توجه به تحصیلاتش در این زمینه نقش مهمی توی زندگی حرفه‌ایش داشته. اون ترکیبی از استعداد و سخت کوشی و استقامت. کتاب خاطراتش به عنوان وقتی یک زن برنامه ریزی میکنه اندرزهایی برای یه عمر ماجراجویی، زیبایی و موفقیت رو ارائه میده. سال 2019 این کتاب منتشر شده و در اون تجربیات و درس‌های زندگیش برای مخاطبان به اشتراک گذاشته شده. از نظر می نه شرایط و نه سن نمیتونستن مانع پیشرفت بشن. خیلی سخته که باور کنیم اون 76 سالشه. شاید ما زنای ایرانی شرایط سخت زیادی رو پشت سر بذاریم، اما کمن زنایی که مثل مادر ایلان ماسک خودشونو رها نکنن و علاوه بر بچه‌ها روی سلامت خودشون هم سرمایه گذاری کنن. اون الگوی موفقیه که میشه ازش کلی درس استقامت و پایداری و پیشرفت گرفت. توی کامنت ها به هم بگو اگه جای می بودی کجای زندگی تو عوض میکردی. ممنون که تا آخر این ویدیو با من همراه بودی.